همونجا باشین. با هر دوتاتونم. اگر یه قدم دیگه بردارین هر دوتاتونو میکشم. آیسون دختر خدا بیامرزه، حق داره آخرین بار ببینتش. تو دخالت نکن. آخرین وصیت بابام این بود که دیگه اینو نبینتش. منم نمیخوام که با این کارم گناه کنم. برای همین حالا دست اینو بگیر و از اینجا ببرش تا نکشتمش. این تقصیری نداره. بیشتر از این نظر روی سگم بالا بیاد. گفتم از اینجا ببرش. من چه بوده آیسون؟ من که از صمیم قلب دوست داشتم. در عوضش تو با هم چی کار کردی آیسون؟
की गली में मर जाना इश्क है, पल में